سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون هر جا که هستید خوب و عالی باشه. ما در جزیره زیبای کیش هستیم در جنوب ایران و اومدیم به شرق جزیره و میخوایم تو این ویدیو کنار ساحل خلیج همیشه فارس قدم بزنیم و کمی حال و هوای این منطقه از کیش رو ببینیم. اینجا اسکله تفریحی کیش، اصلی ترین اسکله تفریحی که ما قبلا توی شب یه ویدئویی از این اسکله اگه یادتون باشه گرفتیم و بهتون نشون دادیم. الانم که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم ساعت تقریبا 12 ظهر و دما هم 28 درجه با رطوبت 57%. اینجا خیلی از تفریحات دریایی کیش رو میتونید انجام بدید، مثل غواصی و پاراسل و شاتل و جت اسکی و قایق سواری که بهتون پیشنهاد میکنم اگر به جزیره کیش اومدید حتما حداقل یکی از این تفریحات رو انجام بدین که خیلی هیجان انگیز و باحاله. برم من نزدیک خلیج فارس هم بهتون نشون بدم که دو جایی که میشه ببینید.
مهسا عروس دریایی فکر کنم پیدا کرده اگه اشتباه نکنم، که البته زنده نیستش، ولی ببینید چقدر شفاف و قشنگه. نگاه کنید. راجب جزیره کیش هم بهتون بگم. البته الان داره هواپیما رد میشه. من یاد یه مسئله افتادم که حالا تا یادم نرفته اینو بهتون بگم. خیلیا از ما پرسیده بودن که قیمت بلیط هواپیما به کیش تقریبا چقدر میشه. خب کیش فرودگاه بین المللیه، یعنی از کشورهای مختلف هم به کیش پرواز انجام میشه، مثلا از دبی، ولی زیاد نیست. هر روز نیستش که مثلا بگیم که هر روز از دبی به کیش پرواز هستش. برای همین من قیمت اون رو نمیدونم. اینو میتونم بهتون بگم که قیمت بلیط هواپیما از تهران به کیش رفت و برگشتش از ارزون ترین تقریبا 2 میلیون تومنه تا گرون ترین در مواقع از سال 4 میلیون تومنه، که به دلار میشه رفت و برگشت حداقل 40 و حد اکثر مثلا چی حدود 80 دلار. اینم بگم که کیش جزیره مرجانیه و مرجان ها یکی از کارهایی که انجام میدن اینه که آب رو تصفیه میکنه و یکی از علتهایی که خلیج فارس انقدر رنگ آب شفاف و روشنه به خاطر وجود مرجان ها هستش. این تلکابین هم که میبینید خط تلکابین ساحلی کیش هستش که از اسکله تفریحی شروع میشه، به مرکز خرید میکامال میره و بر میگرده، که قبلا ما یه ویدیوی خیلی کاملی از این تلکابین گرفتیم. اگه دوست دارید که از اون بالا دقیقا همینجا که ما داریم میریم و ببینید که فوق‌العاده زیباست، پیشنهاد میکنم که اون ویدیو رو اگه ندیدید ببینید. این طرف که الان دارم بهتون نشون میدم شرق جزیره است و کلی هتل تو این قسمت هستش که از هتل 2 ستاره بگیری تا 5 ستاره
که اگه اومدید از این هتل ها خواستین استفاده کنید خیلی راحت میتونید به این اسکله و به این ساحل بیاید. اینجا رستوران های زیادی هم هست که پشت سر هم رستوران ساحلیه. شبها میتونم بگم بیشتر شلوغ میشه چون هم هوا خنک‌تر میشه، هم یه جوری جو قشنگتری داره. اگه بشه ما از شب این مسیر و این رستوران ها هم براتون یه ویدیو میگیریم. یکی از چیزهایی که اومدید توی کیش میتونید اجاره کنید دوچرخه یا موتور برقی هستش که از این جاها میتونید کرایه کنید. البته ما از اینجا اجاره نکردیم. روزانه تقریبا میتونم بگم بین 400 تا 600 هزار تومنه، ساعتی 200 تومنه، ولی خب روزانه 400 تا 600 که به نظر من میصرفه که روزانه کرایه کنید. این مسیرم که داریم میریم دقیقاً مسیر دوچرخه و موتوره که دقیقاً همین مسیر دور جزیره هست. راحت میتونید جاهای مختلف کیش رو ببینید. یه چیه جالبم بگم که تو این مسیر اگه برید، حالا چه پیاده چه با موتورینا، دقیقاً یه سری عکاس هست که از شما عکس میگیره، دقیقاً مثل این آقا که داره عکس میگیره ولی نمیدونه که منم دارم ازش فیلم میگیرم. رنگی که گفتی چی بود؟ گفتی
دقیقاً اینجا ببینید مرکز غواصی نوشته. همچین مراکزی توی جاهای مختلف کیش هستش، از کلوپ‌ها و اینا، که دقیقاً میتونید برین و برای غواصی، پاراسل، شاتل اینا استفاده کنید از این مراکز. دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو هم نگاه کردید. خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید، حالا با کامنتاتون، با لایکاتون. دم همتون گرم. امیدواریم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. ما همیشه سعی خودمون رو میکنیم که تا جایی که میشه و میتونیم بهترین ویدیوها رو براتون تولید کنیم. امیدواریم که لذت برده باشید. حتما نظرتون رو به ما بگید. براتون آرزوی موفقیت و شادی میکنیم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیوی دیگه، خداحافظ.